شانمسی خلقی ما بسیار عذاب جنگی برادر کشید. بسیاری گره زمان برنگشته با وطن. بسیارش تا حال پسی پنجرمون پشیمان با دستی خونالود. نکی بس جنگ عذاب داری وطن. نفسی آزاد کشم وطنم. زمینی ته زمان خور خاص خاک چنگ بد. زمینی ته زمان رنگی یک میدانی جنگ بد. عمری تیفلی گهواره برابری عمری پیر بد. در گوشی تیفل صدای یلان صدای تیر بد. مردمت بخونه شید به در تیر زشید. جان بالا بامد بچوره مردمت گریزه شید. روی دستی خود مرده برادری خود کشاندن. برای خود نباد بدی یا حالی یاد شاندن. وقتی که قوه سیمی بدخواه ماده کشید. وطن رنگی پلیگان شید. چیکارا در دروشی ریختنی خونی هم وطن. کودکای به پدر اشکی به استیما در زنای گم کرده شوهر. میلیاردها و شربی اقتصادی پراکنده. میلیاردهای دست دادم شاعر و علیم و آدمای به علم. تا جیگای وطن میگیرخ پرتافته فرزند زن شب با آبی چشم استیده میدید. احوالی وطن شه نبود و جبی زمین کی آلوده خون نباشه. نبود یگان آدمی که ترس در درون نباشه. بماندن در این وطن اومدی زندمانی نبود. زنده کلمه میگرداند مرده ها ارمانی بود. مانندی سهراب رستم جنگی فرزند پدر کش مورا با فیره دادنه. دای جنگ کدن خوش با محل چیگی مورا تقسیم کدن. قاتل کدن بندید کدن. کلابی و خرغنی و پامیری و غرمی کدن. وطن مانندی درختی خزان بود. برای شکفتنش اومده باوریم نبود. درخت کیرشه یو زمینی شورده دوید. کیرمی درونی خودش خوردش میغلطید قریب. نکی 16 نویبر سالی 92 برشه تشنه ای درخت رسید آب رئیسی شورای اولی دل سوخته باری خلقش تهدیدی کشتن شنیده. نکی نترسیده مرگش مردم از سرجام مکد. ای سر دعوت مکد بیا تاجیک وطن خانه تی گفته حرف مزل. چقدر قین خطرناک بده او رفت افغانستان بحری جمعی تاجیکای دوره تاجیکستان زخم برداشت زیر سلاح بد. نکی نگشت ای رهش آباد کرد ای وطن دستی. دعا در حقش امروز موت قدمی آزاد بزنم. شب و روز کسی با اویله کسی با نقص دیده کسی با دوست سال ویدا صدای تیر سلام صدای خنده تیر فراهی نفتونلش یا نهایی بلند لیفت آبادی باغ گلزار. مردمی صاحب کار دیگه نمیترسه ای وطن تجارت کار. روز هزاری نان بده محازی دسترخانی پر. نانی گرمی پخته با دستای مادری خود. انشالله ما دیگه جنگ نمیبینیم در وطن. ما خلقی ما راهنما دارد ما ملی رحمان. تا کی باشم برای میلتم برای خلقم برای دولتم خدمت میکنم.